با عرض ادب و احترام خدمت شما هم‌مهنان و هر آن نفری که وارد کانال ما شده است سلام میگوییم. این قسمت دوم معلومات عمومی است. لطفاً تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. آیا می‌دانستید که خط‌های هوایی آمریکا با کم کردن زیتون از خورش‌های هر یک مسافر در سال 1987 توانست $40,000 صرفه‌جویی کند؟ آیا می‌دانستید که شهروندان آمریکا به حساب میانه در یک روز 73,000 متر مربع پیتزا می‌خورند؟ آیا می‌دانستید که قد شترمرغ 2.5 متر و وزنش تا 90 کیلو می شود؟ چشمانش باشد از مغز سرش بزرگتر است. آیا می دانستید که خرگوش ها و طوطی ها به عقب نگاه نکرده می توانند پشت سر خود را ببینند؟ آیا می دانستید که لباس زیره ضد تیر، برف‌پاک‌کنک شیشه ماشین و پرینتر لازری همگی اختراعات زنان می باشد؟ آیا می‌دانستید که 11% جمعیت جهان را چپ دستان تشکیل می‌دهند و تمام خرس‌های سفید هم چپ دست هستند؟ آیا می‌دانستید که دوئل در پاراگوئه آزاد است به شرطی که طرفین خون خود را به گردن بگیرند؟ آیا می‌دانستید که فیل‌ها تنها حیواناتی هستند که نمی‌توانند بجهند؟ آیا می‌دانستید که شامپانزه ها می توانند مقابل آینه چهره خود را تشخیص دهند اما دیگر میمون ها نمی توانند؟ آیا می‌دانستید که روشنایی ماه پره برابر روشنایی ماه هلال می باشد؟ آیا می‌دانستید که بلژیم تنها کشوری است که فیلم های غیر اخلاقی را سانسور نمی کند؟ آیا می‌دانستید که در تمام انسان‌های کره زمین 99.9% شباهت ژنتیکی وجود دارد؟ تشکر زیاد که این ویدیو رو تماشا کردید و اگر به شما پسند اومد لایک گذارید، عضو کانال ما شوید، زنگوله رو فراموش نکنید تا که از ویدیوهای بعدی آگاه شوید. هر کجایی که باشید خدا نگهدار و مددگارتان باشد.